بینندگان عزیز به کانال سروشون خوش آمدید. لطفاً تا پایان ویدیو با ما باشید و ما را حمایت کنید با لایک و مشترک شدن در کانال ما، بیشتر گذاشتن فیلم های ما. بریم پیش سارا خانم. شیر ما آوردم براش. سارا خانم خوبی؟ چیکار میکنی؟ مامی اون اولی نه این کنم که شاه نه آزفا بچه ها ولی باید همون ور اونه لشتی رو نه ای ور بدهیشی بر ای وریا نه او ور باید بلشتی برفتی. آه باید پراو نه؟ باید پراو؟ باید با خاک برو بود بعدا تا جنوبی پرس کن. داخل میان؟ خب بذار همون ور بره همون ور بره. بذار بره زیر پلاستیک. نه باید از جای ده بیاری بریزی ایرو. ایگون باید از جای ده بیاری بریزی ایرو که بالاش دوباره گودی کنی دوباره همونطوری بود. باش. فعلا همین تو علا بنش طوری نی. گرم داخلش خوبه؟ خیلی گرم خیلی. بخاطر که این چیز نارده. اگر فقط هیزم بیاری و این کنی خیلی گرم. دست در نکنی. نه که رفتیم به مدرسه یا مودم سرکس کنم. نه همین بالاش باید این کنی. این بالاش اینه. این بالاش باید خاکی قد بیاری بریزی که ده مسیرش درست کنی. نی با اصلا. ایتالیا چشونه اینسی درش خیلی خوب. این نام ایتالیا زمانش تای بالاست خیلی گرم. آتیشان که درسته با
باز سنگ بیاری خاله سارا. بله فینار دوباره لیزی بود. سنگ بیا بنه ایور هست. بیا یکم وردا بیا چند تا. باش چشم. سارا خانم سنگ ایور هست. بیا چند تا بیاری بیا. چند تا بنه همین زیر پات. باید خیلی بیاری. لیزی خوری ها. نبو بیاری سکو. بس یه ولایت هوا خوب برام یارو. برام تارو. باشه تا برم یه شونه بیارم سی هانیا خانم. فعلا خداحافظ. هانیا خانوس ماشه خاشو نکنه. بیا سارا خانم. دست شوران فتشون کنم. ارفان نبودی؟ خانه دیرش. مجلسشون شونه چه؟ مجلسشون چه؟ هانه داره میتونه اذیت کنه. آنچه بوده نارم نخور. یان کنار ما بنا. باید کمکش کنه. توی دی کنم نه. هانه دینا من اولو تامین چندی پاس دو پاس سرشتا دو پاس Abi tamam kıyamet tapın kuydu. Tamam tıda tanhanız tıda bağımın. Mutma çatıda. Sarıda. Çekita.
اذیتت که رو خانمگی ها که موارد مشکوکی دیدی یا هستی رو خانمگی خانم باشیگاه باش شانه خانم دست نسوسان یا افانته نظام خویا بس این خیلی گرمه نه؟ خیلی گرمه بفرم السلام علیکم. هم خبور منه شکلی؟ اما برن لباسون یا بکش شو تا بد بسیار در فلشو یا لباسل تیره بکش اینی راست کنید گذشت امی پاتو بذار داخل برگاه که برای اون رو سی ترسل تپارت ها این هر خطری خالی را خانم میگی ها انشالله درست بگو تا اگر یکی ده اینکه باید شکار شکرین که ده بران از اینون ده ندرار بیان باید سارو برای بسلامت خدا بتا ابو ست کنم بیاد خدا خداحافظ خداحافظ. همیلی احسان تابه یه خواست مدرسه برای رده آرزوش رسید. همیلی کیان اذیت کنن تا بگه چاش داری
بس هسه داخل مدرسه جاش امنه ولی تا برسه فقط. بس هسه لا ازدواج کنه سیکه چهار رفتم چی نیترم این استنم وجدانم اجازه میده. خانم من باید برم ده دیره میپو. دست زنه فعلا کاری ناری؟ سلامت. بچه ها کاری ناری؟ خداحافظ. خداحافظ شما. خدا. ممنون که تا پایان ویدیو با ما بودید. امیدوارم که هر جا که هستید شاد و سلامت باشید.